سلام عرض میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. جلسه چهارم شرح گلشن راز شیخ محمود شبستری. این جلسه اختصاص داره به بحث و بررسی پاسخ به سوال دوم که موضوعش درباره موضوع فکره. کلاً جلسه اول در مورد فکر بود، حقیقت فکر بود. امروز در مورد موضوع فکر میخوام صحبت بکنیم از زاویه عرفانی. اگر توفیق داشته باشیم امروز ابیات شماره 111 تا 164 رو میخوایم بحث بکنیم. لذا حدوداً 53 بیت خواهد بود. برای اینکه برسیم به یک سر موضوع چاره‌ای نیست که کمی ممکنه جلسه بیش از یک ساعت به طول بیانجامه. بحثش هم در برخی از ابیات بحث دشواری است، ولی فکر میکنم شیرین باشه. همونطور که عرض کردم ضبط اشعار بر اساس نسخه آقای موحد هست و شرحی که من ذکر میکنم هم به خصوص از شرح شیخ لاهیجی استفاده کردم در مورد شیخ محمود شبستری. همه اینا رو البته در ابتدای بحثم توضیح دادم، ولی در هر جلسه هم از لحاظ امانتداری اینو ذکر میکنم. اگر در ضبط اشعاری که میخونم تفاوتی دیدید با متنایی که دستتون هست، متوجه این ضبط ها هستم، ولی بالاخره باید یکیش رو ملاک قرار بدیم و من این نسخه رو ملاک قرار دادم. از بیت 111 شروع میکنیم که سوال دوم این جلسه، سوال دوم این کتاب هست. کدامین فکر ما را شرط راه است؟ چرا گه طاعت است و گه گناه است؟ کدام فکر شرط راه سلوک است؟ در عرفان کدام فکر مورد بحث قرار میگیره؟ چون در بحث سال اول گذشت که هم فکر فلسفی داریم هم فکر عرفانی داریم. الان در مورد فکر عرفانی میخوام صحبت بکنیم. چرا این فکر گاهی اطاعت است گاهی گناه است؟ همون فکر عرفانی. این سوالیه که از شیخ محمود شبستری شده. قرار است ما در ابیات بعدی در مورد مشخصاً فکری که جایز نیست بحث بکنیم، فکری که باطل است بحث کنیم. گناه هم اینجا گناه فقهی و شرعی نیست، یعنی گناهی است امری که نهی شده است از آن. یعنی اگر این کار را انجام بدهیم، به جای این که به مقصد برسیم به بیراهه می رویم و به سراب می رویم. به عبارت دیگر ما در اوامر و نواهی برخیش مولوی است، برخیش ارشادی است. مولوی یعنی این که اگر اون رو انجام بدهیم ثواب میبریم، اگر ترکش بکنیم عقاب میکشیم، مجازات میشویم. اما امر ارشادی یعنی این که اگر انجام بدهی به مقصد میرسی، اگر انجام ندهی به مقصد نمیرسی. بس ثواب و عقاب اخروی نیست، بس دقیقاً به مقصد رسیدن و نرسیدن است. اینجا مراد از گناه همچو فکری است. یعنی اگر ما به اون فکری که ایشون میخواد برامون ترسیم بکند بیاندیشیم به جهنم نمی رویم، اما اگر بیاندیشیم به گمراه میشویم و فکر باطلی است و اصلا این فکر ممکن نیست. حالا بحثش خواهیم کرد. واژه گناه که اینجا به کار رفته مراد این است. اما جواب شبستری به این سوال که کدام فکر شرط راه، چرا فکر گاهی و اطاعت است و گاهی گناه محسوب می شود. در اعلی فکر کردن شرط راه است، ولی در ذات حق محض گناه است. فبأی آلاء ربکما تکذبان. آلاء یعنی این جمع ال یا علی است به معنی نعمتها و نیکویی‌ها. اینجا مجازاً به معنای آثار است. در آثار خدا فکر کردن شرط راه طریقت است، شرط تفکر عرفانی است. اما در ذات حق تعالی اندیشیدن گناه محض است. پس همان اول مشخص کرد در ذات خدا فکر نکنید، به جایی نمی رسید.
در صفات خدا، در اسماء خدا، در افعال خدا فکر کنید. این شرط تفکر عرفانی است. این خلاصه بحث امروز هست. بقیه مباحثی که خواهیم کرد همه شرح همین یک بیت خواهد. بود در ذات حق اندیشه باطل، محال محض دان تحصیل حاصل. بود در ذات حق اندیشه باطل، محال محض دان تحصیل حاصل. در ذات حق اندیشیدن باطل است، آن را محال محض بدان تحصیل حاصل است. یعنی 3 نکته در اینجا درباره همون فکری که گناه هست، همون فکری که نباید انجام بدهیم، ایشون 3 نکته در موردش ذکر کرد. 1، در ذات حق اندیشه باطل بود. باطل بود یعنی ما را به جایی نمیرساند. علتش هم میگه، حالا من اینجا بخوام بگم به تفصیل همه جزئیاتش خودش بیان میکنه. مراد از ذات حق هم ذات خداونده. خداوند ذات دارد، صفات دارد، افعال دارد. ذات خدا مثل نگاه کردن به خورشید است. فکر کردن در ذات خدا مثل نگاه کردن به قرص خورشید است. هر که میخواهد بفرماد. میتوانید به قرص خورشید در روز روشن نگاه کنید، چشمتون از دست میرود، چیزی هم نمیبینید. صفات خدا مثل آفتاب است. میتوان به آفتاب نگاه کرد. به صفات خدا میتوان در موردش فکر کرد. در مورد اسماء خدا، رحمانیت، رحیمیت، عدالت، امثالهم، علم، قدرت، میتوانیم فکر کنیم. در مورد افعال خدا مثل خلقت، مثل رزق، مثل روزی دادن، این امور میتوانیم فکر بکنیم. اینها مجاز است، اما در ذات خدا اندیشیدن ما را به جایی نمیرساند. میگه این باطل است. حالا چرا باطل است؟ یک معناش این است که ما محدودیم، او بی‌نهایت و نامحدود است. چطور نامحدود و بی‌نهایت در ذهن کوچک و محدود ما می گنجد؟ مشخص است که امکان دارد، این امکان ندارد، نمی گنجد. بنابراین مشکل دارد اینجور تفکری. بعد بالاتر میره، میگه این را محال محض بدان. یعنی تفکر در ذات خدا را محال محض بدان، ممتنع مطلق بدان. تو نمیتوانی به آن فکر کنی. اصلا ما چیزی را میتوانیم در موردش بیندیشیم که در فکر ما بگنجد. او هستی مطلق است. ذات خداوند هستی مطلق است. هستی مطلق ما هیچ تصوری هم در موردش نداریم. ما در مورد صفات خدا میتوانیم چیزی رو تصور بکنیم، در مورد فعل خدا میتونیم تصور کنیم، اما در مورد ذات او که هستی مطلق است حتی تصورش هم برای ما ممکن نیست. لذا میگه که این را محال محض بدان، ممتنع است. و بعد میگه تحصیل حاصل است. تحصیل حاصل یعنی آنچه را که میدانی به آن میرسی. یعنی از همان جا که شروع کرده ای به همان جا برمیگردی. این بهش میگن تحصیل حاصل. چطور تحصیل حاصل است؟ ما نهایتش که در مورد وجود خدا میتونیم فکر بکنیم همان است که در آیه الست آمده است. الستو بربکم قالوا بلی. یعنی با علم فطریمان میتوانیم اذعان کنیم، اقرار کنیم که تو خدای ما هستی. وقتی هم فکر بکنیم نهایتش به همین جا میرسیم. بنابراین میشه تحصیل حاصل. تحصیل حاصل هم یعنی چیزی به دست نمیاریم، بنابراین زحمت بی خود نکش، به جایی نمیرسی. البته انصاف مطلب این مورد آخرش چندان واضح نیست. اصلا چیزی که محال محض است و باطل است نمیتوانیم بگوییم تحصیل حاصل است. آمده تنزل داده. اگر به آیه الست برگردانی ما چیزی درک میکنیم، اما این چیز ذات نیست. این بیت 113. اما بیت 114: چو آیات است روشن گشته از ذات، نگردد ذات او روشن ز آیات. چون آیات
از ذات روشن گشته اند، ذات او از آیات روشن نمی گردد. چی میخواد بگه اینجا؟ آیات یعنی جمع آیه نشانه. مراد از آیه اینجا دوباره مجازاً افعال، صفات و اسما است. یعنی رحمان و رحیم و خلقت و رزق و امثال هم. میگه که دو چیز رو میخوایم با هم مقایسه بکنیم. یکی شناخت آیا ذات توسط آیات شناخته می شود یا آیات توسط ذات شناخته می شود. به عبارت ساده تر، ما قرارمون بحث در مورد علم به ذات الهی بود. آیا ممکن است از آیات خداوند، یعنی از اسماء و صفات و افعال او، بتوانیم ذات او را بشناسیم؟ این سوال این بیت است. پاسخ منفی است. ما نمیتوانیم از شناخت آیات به شناخت ذات برسیم. چطور؟ میگه برای این که خود اسماء و افعال و صفات با ذات روشن میشوند. یعنی نور ذات آنها را روشن کرده است. بدون ذات آیه‌ای قابل شناسایی نیست. اسم و صفت و فعلی قابل شناسایی نیست. چطور ممکن است که شما از آیات به ذات برسید؟ به عبارت ساده تر، او نور مطلق است. ذات خداوند نور مطلق است، مثل قرص خورشید میماند. آیات مثل آفتاب میمونند، شعاع خورشید میمانند. خب آیا ممکن است کسی از آیه بتواند به شناخت از آفتاب به شناخت کامل خورشید برسد؟ بحث شناخت کامل است، نه بحث شناخت اجمالیه. وگرنه بله ما نگاه آفتاب میکنیم میگیم قرص خورشید مثل آفتاب. این مراد نیست. قرار این است، سوال این است، آیا ممکن است شما از شناخت اسم و صفت و فعل به شناخت کامل ذات که هستی مطلق است پی ببرید؟ میگه نه. از نور ضعیف نمیشه نور قوی رو شناخت. از نور قوی میشه نور ضعیف رو شناخت، اما از نور ضعیف نمیتوان نور قوی را شناخت، چون نور قوی به قدری شدت دارد که شما نمیتونید به خودش نگاه بکنید. اصلا نمیتونید تصور بکنید که حالا این شدت این امر ضعیفشه، امر قویش چیه. یه بار دیگه بهتون میخونم، حالا ببینید. چو آیات است روشن گشته از ذات، نگردد ذات او روشن ز آیات. ذات خداوند قابل شناسایی از طریق آیات، یعنی اسماء و صفات و افعالش نیست. دوباره تکرار میکنم، مراد شناخت مطلق است، نه شناخت اجمالی. شناخت تفصیلی است، نه شناخت اجمالی. بیت 115: همه عالم به نور اوست پیدا، کجا او گردد از عالم هویدا. اینم دقیقاً دنباله بیت قبلی است. همه عالم به نور او آشکار است. چطور، کجا ممکن است، کجا او گردد از عالم هویدا؟ چگونه ممکن است ذات خداوند از عالم هویدا شود، از عالم آشکار شود؟ باز شناخت مطلق اوست. نگوییم از نشانه ما پی به صاحب اثر میبریم، از اثر پی به مؤثر میبریم. اون فقط او بحث فلسفی است. فقط اثبات میکنیم مؤثری هست. الان قرار است ما از اثر پی به ذات مؤثر ببریم، یعنی خود مؤثر را بشناسیم، نه که بگوییم مؤثری هست. یه هنری نیست. این رو تو فلسفه هم میگیم، تو بحث عقلی هم انجام میدیم. اینجا قراره این که ما از طریق شناخت عالم خدا را آنچنان که هست، ذات او را آنچنان که هست بشناسیم. یا به زبان ساده‌تر قرار است از وجود مقید و محدود وجود مطلق را بشناسیم. میگه ممکن نیست. اگر نکته عرفانیش رو در نظر نگیرید و
اون بحث علم اجمالی، علم تفسیر رو در نظر نگیرید، همه اینا میرزه به هم دیگه، چون همه کارهایی که ما میکنیم همیناست و میگه نه اینا درست نیست. ذات خداوند شناختنی نیست. ذات خدا باید یکی مثل خدا باشه تو بتونی بشناسی. فقط خداست که ذاتش را میشناسد. هیچ کسی ذات او را نمیشناسد. او غیب مطلق است. این غیب بر احدی آشکار نخواهد شد. 116 نگنجد نور ذات اندر مظاهر، که سبحات جلالش هست قاهر. به ضرورت شعری سبحات خوندیم. نور ذات در مظاهر نمی گنجد. انوار الهی، جلال و عظمت خداوند بر همه جا قاهر است. سبحات با 2 ضمه، سبحات جمع صبح است. صبح به معنی انوار است، انوار الهی. اینجا منظور جلال و عظمت خداوند است. این بیت 2 مصرعش 2 مطلب متفاوت میگه. مصرع اول میگه که نور ذات در مظاهر نمی گنجد. خب ذات رو باش آشنا شدیم، یعنی ذات خداوند. ما سوی الله یعنی غیر خداوند مظهر او هستند، محل ظهور اسماء و صفات او هستند. من و شما همه عالم، کوه و دریا و دشت مظاهر ذات خداوند هستند، نه خود خداوند، مظهر خداوند، جلوه خداوند، تجلی خداوند هستند که ما اونها رو میشناسیم و میبینیم. اون ذات نیست، این جلوه ذات است. این دوتا با همدیگه متفاوت هست. بعد میگه که نور خدا در مظاهر او نمی گنجد. ما حد اکثر میتونیم چیکار بکنیم؟ ما رشحه از رشحات او باشیم، ما جلوه از جلوات او باشیم، اما قرار ما این نیست که کسی این نور رقیقه را بشناسه. قرار این است که اون نور شدید شناخته شود. مثل این که آیا از قطره آب میتوان اقیانوس را شناخت؟ هیچ وقت با دیدن این قطره آب درک میکنی، اما اقیانوس و عظمتش هیچ وقت با دیدن قطره درک نمیشود. با دیدن نور ضعیف آن نور شدید درک نمیشود. نور رو ممکنه درک بکنی، اما بحث ما نور شدید است، موجود بی‌نهایت است. میگه نور ذات به دلیل شدت و بی‌نهایتیش در مظاهر، یعنی در موجوداتی که مجلای خداوند و مظهر او هستند، نمی گنجد. او در هیچ چیز نمی گنجد. اینقدر بزرگ است که امکان گنجاندن در چیزی و جایی ندارد. بعد تو مصرع دوم میگه سبحات جلال او همه جا قاهر است. قاهر از قهر میاد، سیطره دارد، سلطه دارد. یعنی اسم جلال او، یعنی عظمت او بر همه ماسوایش سیطره و برتری دارد، هیمنه دارد. خب تا اینجا که آمدیم فعلا یه اجمالی از دشواری و محال بودن علم به ذات رو درک کردیم. حالا میگیم که نکند این آیا بالاخره با عقل ما، با عقل می شود به شناخت ذات الهی دسترسی پیدا کرد یا نه؟ رها کن عقل را، با حق همی باش، کتاب خور ندارد چشم خفاش. عقل را رها کن. عقل همون بود که با مفهوم میرسید، از اثر به مؤثر میرسید، این عقل بود. از معلول به علت میرسید، این عقله. میگه این قرار ما رسیدن به یک مفهوم به نام مؤثر و علت نیست. ما میخوایم به خدا برسیم، نه به واجب الوجود، نه به علت العلل، نه به خالق، نه به صانع. اینا همه مفاهیم عقل ساخته ما هستن. ما میخوایم به خود خدا برسیم. آیا میتوان خود خدا رو، ذات خدا رو شناخت؟ میگه عقلت رو رها بکن، با حق همی باش، کوشش بکن که با حق همراه باشی، مأنوس باشی. حالا مقام فنا رو به تدریج بهش میرسیم. برای این که بتوانی به نزدیک او برسی باید به او مأنوس باشی.
چگونه؟ راهش رو تو همین ابیات نشون میده. دلیل این که عقل رو رها بکن و با حق همراه باش چیه؟ خورشید که تاب خور ندارد چشم خفاش. خفاش شب پره. میدونید خفاش با چشمش پرواز نمیکنه، نمیبیند. خفاش با فرستادن صداهایی و برگشتن اون صداها با گوش قوی که دارد به موانع برخورد نمی کند. یعنی گوشش به جای چشمش کار میکنه ولی چشمش نمیبینه. خب پس خفاش به یک معنا نابیناست. ما خفاشیم، خورشید را نمیتوانیم ببینیم. چشم خفاشگونه ما توان رؤیت خورشید را ندارد. مشکل از شدت نور اوست و البته از ضعف ما موجودهای محدود و بسیار کوچکی هستیم با ظرفیت بسیار بسیار اندک و او عظمت مطلق و وجود مطلق است. لذا تاب خور ندارد چشم خفاش. در آن موضع که نور حق دلیل است، چه جای گفتگوی جبرائیل است. شعر قشنگی است. میگه در آن موضع، یعنی در اون مقام که نور حق دلیل است، تنها راهنمای ما نور حق تعالی است، نور ذات است. در اون تاریکستان، در اون شب که حالا توصیف این شب رو خواهیم شنید از خودش، شب روشن که حالا میاد و چه اصلا تعبیر خیلی متفاوتی است با اون چه که شنیدید. میگه در آن موضعی که نور حق دلیل راه است، تو با حق همراه باش. اینجا جای گفتگوی عقلی نیست. جبرائیل در اشعار عرفانی ممثل عقل و مظهر علمه. مگر نه اینکه پیامبر مصطفی از طریق جبرائیل با وحی خداوند آشنا شد. پس جبرائیل مظهر علم است. ملائک هر کدامشون مظهری هستند. جبرائیل مظهر علم است، دیگری میکائیل مظهر رزق است. این مظهر علم، ایشون مظهر علم هستند و هاکذا مظهر عقل است. اینجا در مورد خاص این فرشته بحث نمیکنه. منظورش اینه، میگه اینجا جای گفتگوی فلسفی و منطقی و عقلی نیست. رها کن، خودت را به نور حق بسپار تا واصل شوی. گفتگو هم آدم با کسی گفتگو میکنه که اهل منطق باشه، بحث عقلی داره. لذا میگه اینجا جای گفتگو نیست، رها کن. چه کار بکن؟ اینجا معیت با حق پیدا بکن، واصل باشو، مشاهده بکن و خودت را بسپار. کار توضیحش خواهد آمد. فرشته گرچه دارد قرب درگاه، نگنجد در مقام لی مع الله. این اشعار گلشن راز و دیگر ادبا و عرفای ما نقب ما به گذشته غنی ما هستند. اگر نتوانیم با این گذشته ارتباط برقرار بکنیم، ارتباط معنوی برقرار بکنیم، خب یک کسی میشیم مثل بقیه که تو دنیا هستن. اگر اعتباری دارد، این معانی بلندی است که پشت این الفاظ خوابیده. بحثمون رفت رو جبرائیل. حالا از جبرائیل رو اصل فرشته. میگه که فرشته تو این شعر حداقل یعنی عقول، نفوس، ارواح، قوا، اینا همه فرشته هستند. فرشته وسائط الهی هستند. خدا با این وسائط در دنیا اعم از غیب و شهود تصرف میکند. قوای خداوند هستند. اینها از جهت بساطت و تجرد در مقام قرب قرار دارند. فرشته ها مقربان درگاهند، کروبی‌اند، ملکوتی‌اند. از اینا دیگه بالاتر، اینا در عالم غیب اطراف عرش الهی در حال تسبیحند، در حال عبادتند. لذا در مقام قرب هستند.
اما انسان کامل مقامی بالاتر از فرشته دارد. فرشته گرچه دارد قرب درگاه حق، اگرچه قرب درگاه حق مقام قرب و نزدیکی مختص به فرشتگان الهی است، اما نگنجد این فرشته با همه مقام مقربش در مقام لی مع الله نگنجد، در مقام من با خداوند. اشاره چی هست؟ اشاره به یک حدیث نبوی است. این حدیث رو عرفا بسیار دوست دارند، حدیث قشنگی هم است. پیامبر فرمودند لی مع الله وقتون لا یسعنی فیه ملک مقرب ولا نبی مرسل. من با خدا اوقات خلوتی دارم، من با خدای خودم زمانی دارم که در اون زمان هیچ فرشته و نبی مرسلی نگنجد، یعنی هیچ کدامش تاب تحمل ندارد. حالا میرسیم به اینکه جبرائیل چه به روزش رسید، یعنی جبرائیل تا یه جا میتونه بیاد بالا. جبرائیل بالاترین فرشته ها نتوانست در شب معراج با محمد ابن عبدالله ادامه مسیر بده. و اگه اینجا یک ذره من بیام بالاتر، یک بند انگشت بالاتر بیام، بال و پرم میسوزد، یعنی ناتوان میشوم. اما محمد بالاتر رفت. لذا اینجا این ملک مقرب میفهمیم یعنی چی. اما نبی مرسل، مگه خود پیامبر، خود محمد ابن عبدالله صلوات الله علیه نبی مرسل نبوده است؟ اینجا یه نکته خیلی بلند عرفانی است. میگه من محمد با خدای خودم وقتی دارم، زمانی دارم، حالا بگو زمان خلوتی دارم که نه تنها فرشته مقرب تو اونجا گنجایشش را ندارد، تحملش را ندارد، حتی خودم که نبی مرسل باشم به اعتبار نبوتم اونجا جایی ندارم. یعنی اینجا دو حیثیت ایشون از هم جدا میشه. یکی حیثیت نبوت و رسالتشه، این حیثیت نبوت و رسالت هم در میماند وقتی او دارد به حیثیت بالاتری میرسد که انسان کامل باشد و ولایت باشد که دیگه بالاتر از نبوت و رسالت است. یه بار دیگه حدیث رو بخونیم که خودش گفته لی مع الله، میگه که لی مع الله وقتون لا یسعنی فیه ملک مقرب ولا نبی مرسل. نه نبی مرسل نه ملک مقرب، فرشته مقرب درگاه خدا در اینجا با من نیست، نگنجد در این مقام فرشته. این چه مقامی است؟ این که میگیم انسان کرامت دارد، لقد کرمنا بنی آدم، انا جعلنا فی الارض خلیفه، من در زمین خلیفه گذاشتم، مال ایناست. یعنی به جایی میرسی که هیچ فرشته‌ای به گرد پات نمیرسه. چون نور او ملک را پر بسوزد، خرد را جمله پا و سر بسوزد. میدونید داره در مورد چی صحبت، بر همین که الان صحبتش کردیم. چون نور او، نور ذات خداوند، پر فرشته را بسوزد، یعنی اگر به اون نزدیک تر شود، مثل خورشیده که اگه دیگه بیش از حد بهش نزدیک بشی بال و پرت میسوزونه. در حوزه معنویت هم همین گونه است. چون نور او ملک را پر بسوزد، خرد، عقل آدمی را هم از پا و سر میسوزاند. یعنی عقل ناتوان میشه، عقل توان ورود در حریم قرب الهی را نداره. این مصرع اول اشاره به این حدیث در شب معراج است که جبرائیل گفت لو دنوتو انملتن لاحترقت، اگر یک بند انگشت من جلوتر بیایم محترق میشوم، میسوزم، منفجر میشوم. یعنی این حوزه دیگه نمیکشه، این مقام دیگه کشش، من کششش ندارم. اما محمد بالا رفت. خب بود نور خرد در ذات انور، به سان چشم سر در چشمه خر. اینجا به
به لحاظ قافیه اون سمتش انور است، اون سمتش خور است، ولی که اون خرم تو فارسی چندان گفتنی نیست. ولی امروز چند مورد داریم که این مشکل رو ایشون نتونسته حل بکنه. به هر حال نور خرد در ذات انور بود، یعنی در تجلی نور ذات که مستجمع جمیع انوار و اسما و صفات است. نور خرد انسانی مثل جایی میماند که دارد به چشمه خورشید نگاه میکند. چشمه خور، دیگه این خور بگیم اونجا دیگه ضرورت شعری هم نیست، این چشمه خورشید. اگر به چشم خورشید، به قرص خورشید در روز روشن نگاه کنید، چشمت بیمار میشه، چشم نابینا میشه، نمیتوانیم هم تازه چیزی ببینیم از فرط و شدت نور. میگه عقل انسانی در رؤیت نور ذات حق همچه حالتی دارد، یعنی او هم نمیتواند ببیند، نه عقل کم میاره، عقل نمیتواند ببیند، همچنان که چشم سر، چشم ظاهر توان نگریستن به خورشید را ندارد، قرص خورشید را ندارد، خرد آدمی هم توان نگرش به ذات انور حق ندارد. هر دو عاجزند، هر دو علیلند. چو مبصر در نظر نزدیک گردد، بصر ز ادراک او تاریک گردد. اینجا بحث فیزیکیه، بحث عرفانیش دو سه بیت بعد میرسن. مبصر یعنی دیدنی، مرئی، یعنی چیزی که آن را میبینند، به صیغه اسم مفعول. چون دیدنی، مرئی خیلی به چشم نزدیک باشه، به رایی، من راییم، این چیزی که قرار است آن را ببینم مرئی است. برای رؤیت کردن ما به فاصله نیاز داریم. اگر خیلی دور باشد ما چیزی نمیبینیم، اگر خیلی هم نزدیک باشد باز هم چیزی نمیبینیم. چون مبصر در نظر نزدیک گردد، یعنی امر دیدنی به بصر ما بسیار نزدیک شود، بصر یعنی چشم سر از ادراک او تاریک میگردد، یعنی نمیتواند ببیند. همونطور که شما مثلا اگه چشمتو چسبونده باشی به کوه، نمیتونی کوه رو ببینی، برای که عظمت کوه رو ببینی باید یه مقدار دور بشی تا تازه اون منظره کوه رو، دو کوهستان رو داشته باشی. و هاکذا اگه خیلی هم دور باشی دیگه اصلا هیچی نمیبینی. بنابراین اینجا الان بحث نزدیک بودنشه. شما بسر در نظر نزدیک گردد، بصر ز ادراک او تاریک گردد. تاریک گردد یعنی ناتوان گردد، نمیتونه بس ببینه. سیاهی گر بدانی نور ذات است، به تاریکی در اون آب حیات است. انسان از، حالا رفتیم روی بحث معنویش، اون بحث مادی و فیزیکیش بود، این بحث معنویش. در حوزه معنوی، در حوزه مجرد هم اگر ما بسیار به او نزدیک شده باشیم جز تاریکی چیزی نمیبینیم. اینجا این تاریکی رو تعبیر به نور سیاه کرده. برای ما تعجب آوره که نور مگر ممکن است سیاه شود، سیاه باشد. نور ذاتش درخشندگی است، نور با سفیدی همراه است، نور سیاه اصلا معنا ندارد. چند بیت اینجا درباره این درخشش ذات برای کسی که به مقام قرب میرسد و دیگر چیزی نمیبیند این گونه تعبیر میکند. از غایت نزدیکی تاریکی در دیده میآید، یعنی تاریک میشه، چون خیلی نزدیک هستیم، نزدیک به نور مطلق هستیم، این نمیبینیم، حالا یا چشم ما نمیبیند، چشم دل ما نمیبیند، تاریک میبینیم، از ادراک میمانیم، یعنی دیگه چیزی رو ادراک نمیبینیم. این سیاهی و تاریکی که سالک در اون مرتبه میبیند فی الواقع نور ذات مطلق است.
فرض بکنید ما با سفینه‌ای که ذوب نشیم رفته باشیم بسیار نزدیک به خورشید. الان هم سالک به مقام قرب رسیده، بسیار به ذات حق نزدیک شده. در اونجا این مقتضی فناء ذات، اونجاییست که دیگه در ذات حق تعالی فانی می شود. حالا که فانی شد، اینجا آیا چیزی می بیند؟ اینشون میگه که سیاهی گر بدانی نور ذات است. ببینید اگر درست بدانی این سیاهی که تو میبینی این نور ذات خداوند است. در کی؟ در کجا؟ در مقام فناء فی الله. هیچ جا فکر نمی کنم تا حالا شنیده باشی که سیاهی نور ذات باشد، اما این برای آدم عادی نیست. برای کسی که به اون مقام رسیده فانی فی الله شد، یعنی دیگه هیچ نیست، هرچه هست اوست. حالا او چه میبیند؟ این ذات رو که قرار است ببیند سیاهی میبیند، تاریک میبیند. به تاریکی در اون آب حیات است. در این تاریکی فکر نکن این تاریکی تاریکی ظلمت است، در این تاریکی آب حیات نهفته است. در داستان‌های اساطیری ایرانی و غیر ایرانی آب حیات در ظلمتکده مطلق است، یعنی کسی که میخواد به اونجا برسه و آب حیات رو بنوشد میباید به جایی برود که هیچ نوری درش نیست. این آب حیات همون ذات خداوند است که در تاریکی مطلق است. سیاهی گر بدانی، اگر درست بدانی، این سیاهی که در مقام فنا میبینی نور ذات اوست. به تاریکی درون آب حیات است. در این درون این تاریکی آب حیات است. اون آب حیات همون ذات الهی است، همون ذات الهی است که مقصود توست. سیه جز قابض نور بصر نیست، نظر بگذار که این جای نظر نیست. میدونم همتون گیج شدید، میگید که این چیه؟ میگه نظر رو بگذار، عقل رو بگذار، این جای تعقل نیست، این جای رسیدنه، جای چشیدنه، جای توضیح دادن هم نیست. نظر بگذار، من اول دومشو گفتم، نظر بگذار که این جای نظر نیست. فکر رو بگذار زمین، عقل رو بذار کنار، اینجا جای این امور نیست. سیه جز قابض نور بصر نیست. ما یه قبض داریم، یه بسط داریم. توی فیزیک هم به خصوص فیزیک قدیم میگه این قابض نور بصر است، یعنی وقتی سیاه باشه قبض میکنه، وقتی سفید باشه بسط میکنه. حالا در مقام فنا مدرک در مدرک، فناء مدرک در مدرک، فناء سالک در خداوند، اینجا ادراک راه نداره. وقتی راه نداره اینجا نور بصری باقی نمیماند، تاریکه، هیچی نیست. این نور سیاهی که بحثشو کردیم از غایت افراط قربه، یعنی وقتی تو خیلی به اون نزدیک بشی دیگر، و اونم نور شدید ذات مطلق بی‌نهایت، تو فقط سیاهی میبینی که این سیاهی هم قابض نور بصره، چیزی جز اون نیست. بصیرت منتفی میشود. قابض نور بصر، نور بصر تو میگیره، تو چیزی نمیبینی، هیچی نمیبینی. ما چیزی میبینیم. حالا راست اینو بیام تو فیزیک متواره برای که چیزی بفهمیم. اینجا که گفته نظر بگذار، جای نظر نیست. حالا بیام از جاش دور بریم تو بحث نظر. توی فیزیک ما چیزی رو میبینیم که آمیخته از نور و ظلمت باشه. اگر ظلمت محض باشه هیچی نمیبینیم. امتحانش مجانی شد. الانم توی جایی که زندگی میکنیم همیشه چیز نوری هست، حالا ولو یه نور مهتاب باشه، نه یه چیزی باشه که شب کاملا ظلمانی، هیچ نوری هم نباشه، ما هیچ چیزی نمیبینیم. ظلمت مطلق، هیچی نمیبینیم درش. و دوم نور شدید، کامل، نور بسیار بسیار شدید، ما هیچی نمیبینیم. دیدید این ماشینا وقتی از روبرو میاد اگه چراغ بالا بزنه چیزی نمیبینیم،
خوندم توی یه جا نوشته بود که دارن یه پلیسی مال کدوم کشور بود تنبیه کرده بود که این راننده هایی که با نور بالا میان میشوندشون توی جاده که چشمشون بیفته توی این ماشینایی که نور بالا دارن که بچشن، بدونن که این آدم هیچی نمیبینه که وقت تصادف میشه. خب این نور آره تازه نور کمی است، در نور شدید هم ما چیزی نمیبینیم. اگر آمیخته مخلوطی از نور و ظلمت باشه ما تازه میتونیم چیزی ببینیم، یعنی نور ضعیف. ما در نور ضعیف میتونیم ببینیم اما در نور قوی نمیتونیم ببینیم. لذا ایشون میاد میگه که در مقام فناء فی الله که ناظر و منظور مزمحل شدن، دیگه فقط اوست، دیگه ما نیستیم، من نیستم، اینجا جای نظر نیست، جای نظر نیست، جای نگاه نیست، جای فکر نیست، چیزی هم دیده نمیشود، تاریک است. چه نسبت خاک را با عالم پاک که ادراک است عجز از درک ادراک. خاک با عالم پاک چه نسبتی دارد؟ مراد از خاک ممکنات هستند. ممکن الوجود یعنی چیزی که برای موجود بودنش هم احتیاج به او دارد. ماسوای خداوند همه خاکند، یعنی پستند، یعنی فقیرند. عالم پاک یعنی او، یعنی ذات خداوند. خاک ممکن من و تو با ذات یعنی عالم پاک چه نسبتی داره؟ هیچ. اون مطلق محض است، غنی محض است، ما فقر محض. که ادراک عاجز است از درک ادراک، عقل از درک آن عاجز است. این اشاره دارد به یک قول مشهور. اون قول این است: العجز عن درک الادراک ادراکون. عاجز بودن از درک ادراک خود ادراک است. یعنی کسی که برسد که من نمیتوانم درک بکنم این را درک بکنم، یه پله آمده بالا. میدونید مثل جهل بسیط و جهل مرکب میماند. گاهی وقتا هست که ما نمیدونیم هم که نمیدونیم، خیال میکنیم میدونیم و نمیدونیم. ما دو تا جهل داریم، نمیدانیم و نمیدانیم که نمیدانیم. این دو تا جهله. اگر من بدانم که نمیدانم، یه جهله. من میدانم که نمیدانم اما نمیدانم، این یه جهله. فقط جهل بسیط خیلی چیز خوبیه، جهل مرکب خیلی چیز بدیه. خب اینجا میگه که العجز عن درک الادراک ادراک. عاجز بودن از درک ادراک خودش یه ادراکه، مثل جهل بسیط میمونه. حالا میگه که ادراک است عجز، عاجز از درک ادراک. ادراک از درک ادراک عاجز است. عقل از درک ادراک عاجز است. یعنی اینکه نمیتوانیم ذات حق را درک بکنیم، اما رسیدیم که نمیتوانیم. این نتوانستنمان را اذعان کردیم، اقرار کردیم که نمیتوانیم. این دو تا شعر بعدی جزء مشهورترین اشعار گلشن راز و در مباحث عرفانی و فلسفی ضرب المثل است. چندین شعر از گلشن راز است که اگه حتی کسی با گلشن راز آشنا نباشد، اینها رو حفظ است و اینها بسیار رایجند. در هر کتاب فلسفی میتونید اون رو ببینید. سیه رویز ممکن در دو عالم، جدا هرگز نشد والله اعلم. من از روزهای اولی که داشتم فلسفه میخوندم با این شعر آشنا شدم، بسیار برام خوش خاطره هست، هم توی منظومه بود هم در اسفار. و حالا من اون وقت نمیدونستم مال کیه، ولی دیدم چقدر شعر قشنگه. این شعر شیخ محمود شبستری است. سیه رویی از ممکن در دو عالم هرگز جدا نمی شود، خدا عالم تر است. خب اینجا چند تا واژه داریم. ممکن معلومه، ممکن الوجود کسی که در ذاتش عدم است. اقتضای ذات ممکن الوجود عدم است. یعنی ما مثل خدا نیستیم که ضرورت وجود داشته باشیم. خدا اقتضای ذاتش موجود بودنه.
ما اقتضای ذاتمون در مقام ماهیت ما نیستیم، عدمیم. او به ما وجود میدهد. نگاه به خودمون بکنیم معدومیم، نگاه به او بکنیم فیض وجود به ما میرسد. کالر در ابیات بعدی خواهد گفت. دو عالم، منظور عالم صورت و معنا، عالم ظاهر و باطن، میتونه هر کدوم از اینها باشد. میگه که امکان وجودی، فقر وجودی که اسمشو میذاره سیاه رویی. سیاه رویی یعنی ظلمت، یعنی عدم. ما رویمون سیاهه، حالا تو فارسی میگیم روم سیاه، حالا روم سیاه، ما رویمون سیاهه. برای چی؟ برای که ذاتمون با ظلمت و عدم سرشته شده. این ظلمت و عدم هرگز از ما جدا شدنی نیست. به هر جا برویم ما ممکن الوجودیم. ما هیچ وقت نمیتونیم واجب الوجود بشیم. ما هیچ وقت نمیتونیم غنی بشیم. ما همواره فقیریم. یه فقر رو پیشونیمون زده بس که مارک فقر. این فقر البته از اون فقرا نیست، این فقر وجودی است. این فقر با ما سرشته شده است. ما غنی بشو نیستیم. ما همیشه نیاز به او داریم. نیاز ما به او از ما جدا شدنی نیست. سیاه روی ظلمت و عدم است. این از ما هرگز جدا نمی شود. ببینید حالا اگه اینا رو بدونیم وقت بعد بریم قرآن بخونیم. ما عندکم ینفد و ما عند الله باق. آنچه نزد شماست فنا شدنی است، آنچه نزد اوست باقی است. چی نزد ماست؟ هر چه دوست داریم این نزد ماست. همه رو لحظه مرگ میگذاریم و میریم. ما عندکم ینفد. پول داری، خونه داری، خانواده داری، زن و شوهر و بچه داری، جاه و مقام و جلال داری، هر چه داری داشته باش، اینا فانی شدنی است. هیچ چیش به دردت نمیخوره. موقعی که میخواد بذارن توی قبر چی با اینا میذارن؟ هیچی. خودت هستی یک کفن، و کفن هم که بعد از مدتی میپوسه. چی با خودت میبری؟ باغ و عمل صالح. هر چی به سمت او برفته ای با توست. هر چه نزد توست همه فانی شدنی است. اونجای دیگه هم باز داری کل شیء هالک الا وجهه. همه چیز هلاک شدنی است جز ذات او. همه چیز فانی است جز ذات او. ما قراره اینا رو داریم میخونیم که به عالم بقا نزدیک بشن. این 100 سال، 80 سال، کمتر بیشتر ما فرصت زیستن داریم، فرصت انتخاب داریم. میتونیم این راه رو انتخاب بکنیم و باقی و جاوید بشیم. میتونیم هم راه دیگری انتخاب بکنیم و همه چیز از دست بدیم. این سیاه رویی که ذکر شد ظلمت و عدم بود. بحث اخلاقی نبود، بحث وجود شناختی بود. سیاه رویی از ممکن در دو عالم هرگز جدا شدنی نیست. و این باز بیت دومم دنبال همون است، به همون شهرت هم هست. سواد الوجه فی الدارین درویش، سواد اعظم آمد بی کم و بیش. مصرع اول برگرفته از یک حدیث نبوی است. الفقر سواد الوجه فی الدارین. فقر در هر دو عالم سیاه رویی است. حالا این فقر نداری، نداشتن. دارین تو حدیث دنیا و آخرت. در هر دو دنیا، در این دنیا و در دنیای دیگر باعث سیاه رویی است. اما در عرفان مراد از فقر فناء فی الله است. فانی شدن در خدا. یعنی اینکه تو هست و نیست مطلق شوی برای اینکه به هستی مطلق برسی. وقتی به اون میرسی که از خود بی خود شوی، هیچ چیز از تو نباشد، هیچ منیتی از تو نباشد، نه منیت، هیچ وجودی از تو نماند، هر چه هست او باشد. او میگفت من جز خدا نمیبینم، در جبه‌ام جز خدا نمیبینم. اینا شعر نیست. ممکنه به یه جای برسیم که جز او هیچی نبینیم،
و اینجا میگه که این سواد الوجه یعنی همین فقر برای درویش عارف سالک در دو دار، در دنیا و آخرت جدا شدنی نیست. سواد الوجه فی الدارین درویش، سواد اعظم آمد بی کم و بیش. سواد اعظم چیست؟ حدیث دیگری میگه اذا تم الفقر فهو الله. وقتی فقر تمام شد به خدا میرسی. یعنی فقرت کامل شد، نه یعنی گذاشتش کنار، فقرت کامل شد، این از خود کامل بی خود شدی، تازه به خدا میرسی. این سواد الوجه سواد اعظم است. سواد اعظم یعنی اون فقر مطلق، یعنی مقام فناء فی الله. در اون مقام هرچه بخواهی یافت می شود، چون هرچه هست اوست. او غنی مطلق است، او هستی مطلق است. اون مقام یعنی ذات به اجمال همه تفصیلات عالم را دارد، لذا چیزی که تو بخواهی اونجا یافت می شود. لذا میگه در سواد اعظم بی کم و بیش همین است. بحث ما در مورد فقر است، بحث در مورد فقر معنوی است، در مورد نیست شدن مطلق و فانی شدن فی الله است. اگر کسی به این مقام برسد، این بیش و کم همان سواد اعظم است. سواد اعظم یعنی آن هرچه در او بخواهی در او میابی، هر اجمالی در آن تفصیل، هر تفصیلی در آن اجمال هست. پس فنای کلی یعنی سواد الوجه، بقای بالله سواد اعظم. اینا اصطلاحایی است که هر کدومش در عرفان جای خودش معنا شده. میگه که اگر شما به فنای کلی رسیدی، کم و بیش بعد از او به بقای بالله هم میرسی. از فنای فی الله به بقای بالله میرسی. اول خودت رو تخلیه میکنی، از هر چه بوده ای هیچی نیستی دیگه جز او. حالا با او موجود میشوی، مثل یه شیشه‌ای که، مثل یه لیوانی که خالیش کردی، حالا با او پر میشود. وقتی خالیش کردی که هیچ چیز نیست جز او، فانی فی الله هستی. این میشود سواد الوجه. وقتی با او پر شدی میشه بقاء بالله، میشود سواد اعظم. میشه کم و بیش این همان است، فانی فی الله، بقاء بالله. دو تا مقام مختلف عرفانی که عرفا دراویش به اون میرسند. فقرا خودشون هم به خودشون میگن فقیر الی الله. باز من میبینم چهرهای شما بسیار گره خورده، ایشون هم متوجه میشه. میگه چه میگویم که هستیم سر باریک، شب روشن میان روز تاریک. میگه چی بگم به شما؟ این سر خیلی ظریفه، این فوق‌العاده ظرافت و دقت میطلبن. شب روشن، نه روز روشن، شب روشن میان روز تاریک، نه روز روشن، روز تاریک. این میگه سر باریک. مراد از شب روشن چیه؟ توی چند تا بیت قبلی یه اشاره تو نور سیاه اینا بهش کردن. شب روشن همون نور سیاهه که روشن به نور ذاته. از این جهت به شب تشبیهش کرده چون برای سالک قابل ادراک نیست. چون قابل ادراک نیست تاریکه، پس شبه. اما چرا روشن این شب؟ چرا روشن؟ همون که توش آب حیات بود، یادتونه؟ این همونه. چرا روشنه؟ به اعتبار ظهور و تجلی ذات و بیرون آمدن ذات از حجاب کثرت و وحدت مطلق. چون سالک به مقام فانی فی الله و بعد بقاء بالله رسید، میشه روز، میشه شب روشن. پس شب روشن یعنی اون تقرب به قرب ذات حق که در اونجا
به علت فرط نور اینجا شد نور سیاه و چون این نمیتونه ادراک بکنه پس شب است، روشن است، چون بالاخره باز خدا داره تجلی میکنه، ذات خداوند در حال تجلی است. اما روز تاریک تجلی اسما و صفات افعال خداوند که این باز بر سالک چون به چشم دلش روشنه میشه روز. اما چرا تاریکه؟ چون ذات خداوند در حجابه. انسان در مقام اسما و صفات و افعال اسما رو میبینه پس چشمش روشنه پس روزه، اما در همون دیدن اسما و صفات و افعال ذات رو نمیبینه، تاریک است. پس این روز تاریک است. تاریکی روز به اعتبار مجهول بودن ذات، روز بودنش به اعتبار علم و ادراک ما به اسما و صفات و افعال. تقابل شب روشن میان روز تاریک است. این سر باریکی است که ایشون بهش اشاره کرد. در این مشهد که انوار تجلی است سخن دارم، در این مشهد که انوار تجلاست سخن دارم، ولی ناگفتن اولاست. تجلی نخونیم که اون طرفش اولا بتونیم بخونیم. در این مشهد، در این محل شهود دیدن که انوار تجلی در حال نورپاشی هستند، من سخن دارم، سخنهای فراوان دارم، اما نگفتن اولاست. تجلی روشن شدن دل به نور از انوار غیبی است. وقتی دل سالک مصفا شد حق رو بی صورت می‌بیند. بی دیدن البته با همون نور سیاه، با همون توضیحاتی که دادیم که ادراک نمی‌شود و با اون توضیح با همون نگاه. بعد میگه که من بحث میخوام تمام بکنم، اما این تمام بحث نبود که برای شما گفتم. چرا؟ میگه که سخن نگفتن اولاست. اولویتش به این دلیله که برخی از این مباحث به زبان آمدنی نیست، مثل همین روز تاریک و شب روشن و نور سیاه و اینها یک مقدار به ابهام شما هم افزود و بالاتر از توان زبانی است. مشکل دوم این که این مباحث امکان توسط افرادی که به فهم کامل نرسیدن، ناقص العلمند، امکان سوء استفاده دارد. اگر کسی اینها رو بشنوه یه چیز دیگری میفهمه، چون قصور فهم داره نمیفهمه و چیز دیگری میگه برای به یک این دوتا دلیل من سخن رو کوتاه میکنم و ادامه نمیدم. این بحث ما تو سر تمثیل. الان من نگاه ساعت کردم میبینم 1 ساعت دیگه حداقل نیاز داره که دیگه فکر نمی‌کنم بکشه، اینو مجبوریم به جلسه دیگر بگذاریم. گفته بودم که از بیت 111 تا 164 آماده کرده بودم، ولی 111 تا 129 بیشتر نرسیدیم به 1 ساعت و اگه بخوام از 130 تا 164 بریم جلو نکات دیگری است که حدوداً 1 ساعت 1 ساعت و نیم دیگه فاصله نیاز دارد که دیگه فکر میکنم ما مثل ایشون باید بگیم ناگفتن اولاست دیگه. سخن دارم ولی ناگفتن اولاست. اینو بگذاریم برای جلسه آینده. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.